این داستان تولد یک امپراتوری است، داستانی از ناگفته‌های یک تمدن، داستان اراده مردی که جهان همانند او به خود ندید، پادشاهی که شکوه جهانگشایی و روح بزرگ انسانیش از او شخصیتی بیمانند و دست نیافتنی آفرید. بیش از 2500 سال از سلسله هخامنشیان می‌گذرد. فرمانروایی‌های بسیاری در جهان پدیدار گشتند، به قدرت رسیدند، جهان گشایی کردند، بر شاهان دیگر غالب شدند و فاتحانه تاج افتخار بر سر نهادند. اما شمار اندکی توانستند همپایه هخامنشیان تاریخ را به احترام وادارند. این مجموعه سفری است در جستجوی رازهای فراموش شده ایران باستان. حدود 10,000 سال پیش از میلاد مسیح، اقوامی از اروپا و آسیای مرکزی به سرزمینی که امروزه بخشی از آن به نام ایران شناخته می شود مهاجرت کردند و در آنجا ساکن شدند. قلمرو مادها قلمروی گسترده بود که شامل ایران امروزی و بخش‌هایی از ترکیه می‌شد. هنگامی که کوروش در انشان بر تخت نشست، چندی نگذشت که به ضعف حکومت ماد پی برد و در 550 سال قبل از میلاد مسیح با استفاده از محبوبیت و قدرت خود میان پارس‌ها و نارضایتی مادها از حکومتشان قصد سرکوبی حکومت ماد را کرد. پادشاه مادها آستیاگس که متوجه شکلگیری قدرتی بزرگ در همسایگی خود شده بود، احساس خطر کرد و به قصد جنگ با کوروش روبرو شد. جنگی میان کوروش و آستیاگس در گرفت که به پیروزی کوروش منجر گردید. به این شکل کوروش هسته سلسله هخامنشیان را تشکیل داد. پادشاه لیدی کروزوس که همسایه ایران بود این وقایع را به دقت زیر نظر داشت. هرودوت مورخ یونانی می نویسد کروزوس از یک طرف از قدرتمندتر شدن کوروش می هراسد و از سوی دیگر نمی داند که آیا توان شکست دادن او را دارد یا نه. بنابراین تصمیم میگیرد با یک پیشگوی معروف مشورت کند و پیشگویان معروف آن زمان یعنی پیشگوی اعظم مصر، پیشگوی بزرگ یونان و پیشگوی لیدی را فرا می‌خواند. کروزوس پیش از طرح مسئله نزد پیشگویان تصمیم به آزمایش آنان میگیرد. او 2 تن از سربازانش را فرا می‌خواند و دستور می‌دهد یک گوسفند و یک لاک‌پشت را در یک دیگ بپزند. کروزوس از پیشگوها می‌خواهد که حدس بزنند درون ظرف چیست. تنها پیشگوی معروف دلفی میتواند درست حدس بزند. کروزوس هدایای بسیاری تقدیم او میکند و از او در مورد حمله به کوروش میپرسد. پیشگوی دلفی میگوید
اگر به کوروش حمله کنی تمدنی بزرگ از بین خواهد رفت. کروزوس که گمان می‌کند منظور پیشگو از تمدنی بزرگ ایران است، دستور حمله می‌دهد. کروزوس پس از ترک سارد، پایتخت لیدی، در دشتی با سپاهیان کوروش روبرو می‌شود. یکی از نشانه‌های نبوغ جنگاوری کوروش اینجا نمودار می‌گردد. ارتش لیدی بزرگتر از ارتش ایران است. اگر جنگی درگیرد احتمال شکست سپاه کوروش بسیار است. کوروش می‌داند که در لیدی شتری نیست و سپاهیان لیدی و اسب‌هایشان تا آن زمان شتر ندیدند. می‌اندیشد اگر شترها را به جلوی ارتش منتقل کند بیشک اسب‌های لیدی خواهند ترسید و همین کار را می‌کند. تدبیر کوروش کارگر می‌افتد و با این تصمیم زیرکانه می‌تواند سوار نظام لیدی را از هم بپاشاند. کروزوس که می‌بیند اسب‌ها ترسیدند و ارتش در حال از هم پاشیدن است، فرمانده‌هایش را فرا می‌خواند و دستور عقب نشینی می‌دهد. به این امید که به سارد برگردد و ارتشش را سازماندهی کند. اما کوروش ذهن او را می‌خواند و به جای بازگشت به ایران کروزوس را تعقیب می‌کند. وقتی کروزوس به سارد وارد می‌شود، ارتش کوروش شهر را محاصره می‌کند. کروزوس درمانده می‌شود. اگر در شهر بماند و کوروش حمله کند، احتمال از بین رفتن شهر بسیار است. از سوی دیگر ارتش او خسته است و آمادگی جنگ ندارد. عاقبت تصمیم می‌گیرد از شهر خارج شود و بجنگد. میان کوروش و کروزوس جنگ کوتاهی در می‌گیرد که به پیروزی کوروش می‌انجامد. کوروش در سال 539 قبل از میلاد به قصد تسخیر بابل راهی این شهر می‌شود. آن زمان پادشاهی به نام نبونید حاکم بابل است. نبونید از محبوبیت چندانی برخوردار نیست. بسیاری از مردم سرزمینش از او ناراضی هستند و کوروش نیز از این مسئله آگاه است. نبونید که از محبوبیت کوروش در سرزمین‌های تسخیر شده باخبر است، می‌اندیشد با آوردن مجسمه خدایان از شهرهای مجاور به بابل، مردم این شهرها را وادار به وفاداری به بابل می‌کند و از پیوستن آنان به ارتش کوروش جلوگیری می‌کند. اما این استراتژی نبونید نتیجه عکس دارد و باعث نارضایتی بیشتر مردم شهرهای مجاور از او می‌شود. بنابراین کوروش از هر شهری که می‌گذرد عده بیشتری به سپاهش می‌پیوندند. در یکی از شهرها سرداری بابلی به نام گوبارو به ارتش کوروش می‌پیوندد. بار دیگر کوروش تصمیمی خردمندانه می‌گیرد. او گوبارو را پیشاپیش ارتش به بابل می‌فرستد و با این عمل هوشمندانه به بابل پیغام صلح می‌دهد. مورخین بابلی نوشتند که کوروش بابل را بدون خونریزی و مقاومت فتح کرد. در 29 اکتبر 539 قبل از میلاد کوروش در میان استقبال مردم وارد بابل شد و در آنجا تاجگذاری کرد. کوروش شرح وقایع و مجموع قواعد و قوانینی که برای اداره و دوام قلمرو خود لازم می‌دانست را بر روی لوح‌های استوانه‌ای سفالین نوشت و به نقاط مختلف کشور فرستاد. از میان این لوح‌ها که به منشور معروفند، تنها این منشور به جا مانده است. منشور معروف کوروش که یکی از با ارزشترین اشیاء به جا مانده از تاریخ باستان است. این منشور نه تنها برای ایرانیان ارزشمند است، بلکه یکی از مهمترین اشیای تاریخ جهان به شمار می آید. در دوران باستان رایج بود که هرگاه پادشاهی شهری را فتح می کردند، با ساکنین با بیرحمی رفتار می کردند. دارایی مردم را به تاراج می بردند. زن و فرزندانشان را به اسارت می گرفتند و از شهر ویرانه‌ای بر جای می گذاشتند.
کوروش برخلاف پادشاهان دیگر نه تنها با مردم با احترام برخورد می‌کرد، بلکه فرهنگ احترام و تحمل را هم گسترش می‌داد. منشور کوروش که یکی از قدیمی ترین منشورهای حقوق بشر نام گرفته، سند تاریخی این مدعا است. سپاهیان گسترده‌ام با آرامش درون بابل گام برمی داشتند. نگذاشتم کسی در همه سومر و اکد هراس آفرین باشد. در پی امنیت شهر بابل و همه جایگاه‌های مقدسش بودم. برای مردم بابل که برخلاف خواست خدایان یوغی بر آنها نهاده شده بود که شایسته‌شان نبود. خستگی‌هایشان را تسکین دادم و از بندها رهایشان کردم. مردک سرور بزرگ از رفتار نیک من شادمان گشت. آرتش از مهمترین بخش‌های امپراتوری هخامنشی بود. یکی از دلایل اصلی موفقیت هخامنشیان در گسترش امپراتوری داشتن ارتش منظم بود. کوروش و جانشینانش ارتش را به بخش‌های مختلف تقسیم کرده بودند و به این وسیله یکی از اولین ارتش‌های سازماندهی شده جهان را تشکیل دادند. کوچکترین دسته ارتش 10 تایی ها بودند که به 10 تابابام شناخته می شدند و زیر کنترل 10 تا پاتیس بودند. هر دسته 100 تایی ستابا خوانده می شد و تحت فرماندهی ستاپاتیس بود. هر 10 دسته 100 تایی هزارابام بود و فرماندهی آنها به عهده شخصی به نام هزاراپاتیس بود. بلند مرتبه ترین افسر ارتش بایووارابام خوانده میشد که فرماندهی 10,000 سرباز را بر عهده داشت. با این تقسیم بندی منظم بود که حدود 2500 سال پیش هخامنشیان توانستند بخش بزرگی از جهان را تحت سلطه خود در بیاورند. این یک سرباز هخامنشی است که متعلق به دیوارهای کاخ شوش است. او یک سرباز گارد جاویدان است. سربازان گارد جاویدان معروفترین بخش ارتش هخامنشی بودند. گارد جاویدان متشکل از 10,000 سرباز تنومند و آماده به نبرد بود. سربازان گارد جاویدان تنها از میان پارس ها و ماد ها انتخاب می شدند و معمولاً از سن 5 سالگی تحت آموزش های ویژه قرار می گرفتند. یکی از قوانین مهم ارتشی بود که تک تک سربازان گارد جاویدان باید همیشه از نظر جسمی در شرایط کاملا آماده می بودند و اگر سربازی به دلیلی ضعیف می شد فوراً با یک سرباز آماده تعویض می شد. این دیوار نگاره که متعلق به کاخ شوش است به خوبی نشان دهنده طرح‌ها و رنگ‌های زیبای لباس‌های ارتش هخامنشی است. نقش برجسته‌های تخت جمشید هم همین طرح‌ها و رنگ‌ها را داشته ولی به مرور زمان پاک شدند. لباسی که بر تن این سرباز می‌بینیم در واقع لباس جنگ نیست بلکه لباس مراسم تشریفاتی است. اوایل تشکیل امپراتوری هنگامی که کوروش فتح کشورهای همسایه را آغاز کرد، هسته مرکزی ارتش از مادها و پارسها تشکیل شده بود. به مرور زمان بعد از پیوستن کشورهای بیشتر به امپراتوری، سربازان جدیدی به ارتش پیوستند. پادشاهان هخامنشی به ویژه در ساتراپی هایی که دورتر از ایران مرکزی بودند از سربازان محلی استفاده می کردند. علاوه بر سربازان محلی، بخشی از ارتش را هم سربازان مزدگیر تشکیل می دادند که در جنگ ها و در مواقع ضروری به کار گرفته می شدند. ارتش هخامنشی ارتش بزرگی بود و از همین رو در هنگام جنگ با یک مشکل بزرگ مواجه می شد و آن مسئله انتقال پیام ها و دستورات بین بخش های مختلف بود. هخامنشیان برای حل این مسئله روش بسیار جالب و مؤثری ابداع کرده بودند. آنها برای علامت دادن از دود استفاده می کردند. سربازان در مواقع لزوم آتش روشن می کردند
و با استفاده از سپرهای خود علائم خاصی که خود اختراع کرده بودند می‌فرستادند و بدین وسیله با یکدیگر ارتباط برقرار می‌کردند. ایران باستان در دوره هخامنشیان سرزمین بسیار گسترده‌ای شده بود. سرزمینی که از شرق تا افغانستان، از غرب تا یونان و از جنوب تا مصر گسترده بود. کنترل چنین سرزمین پهناوری نیاز به درایت و تیزهوشی فراوان داشت. یکی از خلاقانه ترین تصمیمات پادشاهان هخامنشی به ویژه داریوش اول تقسیم کشور به بخش‌هایی به نام ساتراپی بود. ایران به 20 ساتراپی تقسیم شده بود. ساتراپی ها در واقع همانند استانهای امروزی بودند، با این تفاوت که هر ساتراپی حکومت مستقل و فرهنگ و رسوم خاص خود را داشت و فقط به دولت مرکزی مالیات میداد. بر روی نقش برجسته های تخت جمشید به خوبی میتوان این ساتراپی ها را مشاهده کرد. افرادی که اینجا بر روی دیوارهای تخت جمشید میبینیم نمایندگان ساتراپی های مختلف هستند که برای آوردن مالیات به دربار آمدند. تقسیم کشور به ساتراپی های مختلف دو دلیل بسیار مهم داشت. دلیل اول این که به دولت مرکزی امکان میداد کنترل سیاسی بهتری بر بخش‌های مختلف امپراتوری داشته باشد. پادشاهان هخامنشی از احتمال شورش مخصوصاً در بخش‌های مرزی امپراتوری آگاه بودند. برای جلوگیری از شورش‌های احتمالی، هخامنشیان محل سکونت اقوام مرزی را تغییر دادند. اقوامی را که نزدیکتر به حکومت مرکزی و در نتیجه وفادارتر بودند با اقوام دورتر ترکیب کردند و در یک ساتراپی قرار دادند و به این ترتیب احتمال همدستی اقوام شورشی مناطق مختلف را کاهش دادند. تقسیم کشور به ساتراپی های مختلف دلیل اقتصادی بسیار مهمی نیز داشت. هخامنشیان جزو اولین امپراتوری هایی بودند که یک سیستم مالیاتی کارآمد به معنای امروزی ایجاد کرده بودند. پادشاهان هخامنشی افرادی را برای جمع‌آوری اطلاعات و آمارگیری در مورد جمعیت، تولیدات دامداری و کشاورزی و صنایع دستی و مساحت زمین‌های کشاورزی و مسکونی به ساتراپی‌های مختلف می‌فرستادند. میتوان گفت هخامنشیان در ایجاد اولین سیستم‌های ثبت احوال و اسناد نیز پیشرو بودند. دولت مرکزی با استفاده از این اطلاعات آمار دقیقی از میزان تولیدات محصول در مناطق مختلف به دست می‌آورد و به خوبی می‌دانست که کدام محصول در کدام منطقه کمیاب است و کدام ساتراپی چه محصولاتی را بیشتر از میزان مصرف ساکنانش تولید می‌کند. پادشاهان هخامنشی جهت کنترل نظام سیاسی کشور هم راه حل هوشمندانه‌ای ابداع کرده بودند. آنها در هر ساتراپی نماینده‌ای داشتند که کنترل ساتراپی را بر عهده داشت. این نمایندگان که ساتراپ نامیده می‌شدند اغلب از بومیان همان ساتراپی بودند. علاوه بر این، برای کنترل بیشتر ساتراپی‌ها پادشاهان هخامنشی دو نماینده دیگر هم در هر ساتراپی داشتند که مستقیما زیر نظر پادشاه فعالیت می‌کردند. از این دو، یکی خزانه‌دار سلطنتی و دیگری ژنرال سلطنتی بود. این دو شخص در کنار ساتراپ و در ارتباط مستقیم با پادشاه عمل می‌کردند.
علاوه بر این گاه به گاه نمایندگان ویژه‌ای از سوی پادشاه برای کنترل و بررسی اوضاع به مناطق مختلف امپراتوری اعزام می‌شدند. این نمایندگان که به چشم و گوش پادشاه معروف بودند، مخفیانه نحوه اداره ساتراپی‌ها را به پادشاه گزارش می‌دادند. این نظام پیچیده سیاسی و اقتصادی به هخامنشیان امکان داد که بیش از 200 سال بر بخش بزرگی از آسیا، اروپا و آفریقای امروزی فرمانروایی کنند. از دیگر نوآوری‌های هوشمندانه هخامنشیان ایجاد سیستم منظم پستی بود. به دلیل وسعت فراوان قلمرو، هخامنشیان احتیاج به سیستمی برای انتقال اطلاعات و دستورات به نقاط مختلف کشور داشتند. راه حل بسیار کارآمدی که آنها به کار بردند، ایجاد راه و ساختن پناهگاه در مناطق مختلف جاده بود. هر سوار پستچی به تاخت از یک پناهگاه به پناهگاه دیگر نامه را منتقل می‌کرد و در پناهگاه بعدی سواری دیگر با اسبی تازه نفس ادامه مسیر را می‌پیمود. بدین ترتیب هخامنشیان نامه‌ها را در مسافت‌های طولانی و با بیشترین سرعت منتقل می‌کردند. کوروش کبیر در دوره پادشاهی خود نه تنها سلسله هخامنشیان را تشکیل داد، بلکه آن را تبدیل به یکی از بزرگترین امپراتوری هایی که تاریخ به خود دید کرد. پس از او داریوش، این نابغه سیاسی و اقتصادی، سلسله هخامنشیان را گسترش می‌دهد و هویت فرهنگی و ملی ایرانی را با نبوغ خود شکل می‌دهد. در قسمت آینده می‌بینیم که چطور داریوش به پادشاهی می‌رسد و تخت جمشید مهمترین بنای تاریخی ایران زمین را می‌سازد. همینطور می‌بینیم که چطور اسکندر با استفاده از ضعف نسبی داریوش سوم موفق می‌شود او را شکست بدهد و بدین وسیله به بزرگترین فرمانروایی ایران خاتمه دهد.